شیوه زانایی حمد سپاس پروردگار بزرگی را که آفریدگار جهان بخشنده بیکران است، همان که دلها را با نور هدایت روشن می‌سازد و راه هدایت را برای بندگانش هموار. درود و سلام بر پیامبر گرامی اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که با اخلاق نیکو چراغ هدایت را در دل تاریکی‌ها روشن ساخت. سلام ای نیکمردان الهی، سلام ای نیکزنان الهی، عزیزان و حضور در گرد همون. بنده یوسف قاسمی هستم، یک از فارغین فن بیان و اصول سخنوری و امروز می‌خواهم راجع به مهارتی صحبت نمایم که می‌تواند سرنوشت انسان را تغییر بدهد. مهارتی به اسم فن بیان. واژه فن بیان از دو کلمه ساخته شده است: فن به معنی هنر و بیان به معنی سخن گفتن. چرا فن بیان اهمیت دارد؟ فن بیان اهمیت دارد چون به ما اعتماد به نفس می‌دهد و باعث می‌شود که دیگران به حرف‌های ما گوش دهند. و همچنین زیرا فن بیان اهمیت دارد که پیش از اینکه دیگران ما را ببینند از سخن گفتن ما و از ما تصویر می‌سازند. اولین تصویری که دیگران از ما می‌سازند از شیوه صحبت کردن ماست. قبل از آنکه دیگران مهارت‌ها، توانایی‌ها و یا دانش ما را ببینند، سخن گفتن ما را ببینند. پس فن بیان اهمیت دارد. و همچنین فن بیان در عرصه تحصیل، رهبری و همچنین تجارت می‌تواند ما را به موفقیت برساند. مشهور نشده‌اند بلکه توانسته‌اند استعدادهایشان را بیان نمایند. ممکن است انسان بسیار با استعداد باشد، اما اگر نتواند سخنانش را بیان کند و استعدادهایش پنهان می‌شود. و فن بیان پلی است میان دانستن و موفق شدن. با خلاصه سخنانم بیان داشته باشید دوستان عزیز که فن بیان یک مهارت نوسازی نیست، بلکه مهارتی است که با تلاش، پشتکار و تمرین به دست می‌آید. و همچنین فن بیان از نگاه دین مبین اسلام نیز حایز اهمیت است، چنانچه الله متعال در سوره الرحمن می‌فرماید علمه البیان و به انسان شیوه صحبت کردن را آموختند. سپاس و بی‌هدایت از شما عزیزانی که به برنامه ما گوش فرا دادید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازو خرمد یوسف قاسمی.